توی این قسمت میخوایم با طراحی و اعمال یک طرح یا تم جدید در اسلایدهای خودمون آشنا بشیم. برای اینکه بتونیم یک طرح جدیدی رو ایجاد کنیم یا از بین طرح‌های موجود یکی رو روی اسلایدهامون اعمال کنیم، باید به سربرگ دیزاین بریم و از قسمت تمز ما میتونیم یک تم یا طرح جدید رو روی اسلایدهامون اعمال کنیم و با استفاده از قسمت وریانس میتونیم یک تم یا طرح جدیدی رو ایجاد کنیم. برای اینکه یک تم جدیدی رو روی اسلایدهای خودمون اعمال کنیم، کافیه تا از قسمت تمز اون تمی که مد نظرمون هست رو انتخاب و روش کلیک کنیم که نتیجه کار این هستش که اون تم روی تمامی اسلایدهای ما اعمال میشه. شاید بر شما پیش بیاد که بخواید داخل ارائه خودتون از یک تمی برای یک اسلاید استفاده کنید و برای سایر اسلایدها از تم دیگه‌ای که اکثرا بعضی از اشخاص دلیلشون برای استفاده از یک تم برای یک اسلاید این هستش که بتونن اهمیت محتوایی که داخل اون اسلاید هست رو به نحوی به کاربران اطلاع بدن. که برای اینکه اون اسلاید شما از یک تم دیگه پیروی کنه، کافیه تا از قسمت تم‌ها تمی که مد نظرتون هست رو انتخاب کنید و روش راست کلیک کنید و از بین گزینه‌ها گزینه Apply to Selected Slides رو انتخاب کنید که نتیجه این کار این هستش که اون تم روی اون اسلاید اعمال میشه و ما بقیه اسلایدها از تمی که قبلا انتخاب کردید پیروی میکنن. حالا قبل از اینکه یک تمی رو روی اسلاید هاتون اعمال کنید، کافیه تا موس رو چند ثانیه بر روی اون تم نگه دارید و مشاهده کنید که اون اسلاید های شما با استفاده از اون تم به چه صورتی به کاربران نمایش داده میشن. توی قسمت تمز دو گزینه دیگه هم داریم. براز فور تمز میاد دنبال یک فایل تم میگرده که این فایل تم رو شما میتونید از داخل پایگاه وبسایت microsoft.com دریافت کنید. گزینه Save Current Tem هم میاد قالبی که طراحی کردید رو به عنوان یک قالب جدید یا یک تم جدید ذخیره میکنه. توی قسمت وریانس هم شما میتونید حالتهای مختلف تمی که انتخاب کردید رو مشاهده کنید و اون رو شخصی سازی کنید. که اگه بخواید یک تم جدید ایجاد کنید، من این حالت ساده اولیه رو انتخاب کنم برای این اسلاید و حالا میخوایم یک تم جدیدی رو ایجاد کنیم. از قسمت وریانس این دکمه بازشونده رو من روش کلیک میکنم. همونطور که مشاهده میکنید هر تم 4 تا گزینه داره که باید اونها تنظیم بشن. گزینه اول رنگ بندی ها هستش که خب اینجا خودش یک سری رنگ بندی رو به صورت پیش‌فرض داره که اگه شما میخواید رنگ بندی برای تمتون انتخاب کنید، میتونید از بین گزینه‌های موجود یکی رو انتخاب کنید یا بیاید روی کاستومایز کالرز کلیک کنید و رنگ بندی رو برای حالت‌ها و قسمت‌های مختلف انتخاب کنید که شامل رنگ پس زمینه، رنگ متن، رنگ نمودار و رنگ پیوندها هستش که بعد از این که اومدید و اون رنگ بندی که مد نظرتون هست رو اعمال کردید، گزینه بعدی افکت هست که توی گزینه میتونید جلوه های جابجایی اشیا رو مشخص کنید و اعمالشون کنید بین اسلاید هاتون. متاسفانه توی این قسمت شما گزینه شخصی سازی ندارید و باید از بین گزینه‌های موجود یکی رو انتخاب کنید. گزینه بعدی بک‌گراند استایل هستش که از بین گزینه‌های موجود یک گزینه رو به عنوان استایل و طرح پس زمینه خودتون میتونید انتخاب کنید که اگه فرمت بک‌گراند رو روش کلیک کنید، میتونید بجز گزینه‌های موجود خودتون یک گزینه شخصی هم ایجاد کنید که حالا چند حالت داره. حالت استایلید فیل
میاد و رنگی رو که شما انتخاب میکنید رو روی تمامی طرح به صورت یکسان پخش میکنه. حالت گرادیانت فیل میاد یک حالت یا نقاطی رو براش مشخص میکنه و میگه از این نقطه تا این نقطه این رنگ بره، از این نقطه تا این نقطه به این صورت رنگ پخش بشه و از این نقطه تا این نقطه رنگ به این صورت پخش بشه. که حالا حالتهای مختلفی رو روی گرادیانت فیل میتونید مشاهده کنید و بگید که به چه صورت باشه. پرست گرادیانت حالتهای مختلف هستش که از بین گزینه‌های موجود یکی رو انتخاب میکنید. خودش چند رنگ بندی و طرح داره که حالا شما میتونید اون چیزی که مد نظرتون هست رو بهش اضافه کنید. تایپ یا نوعش چند حالت داره: لاینر، خطی، رادیال، رکتانگولار، پس یا شید فرانتایتر، که برای هر کدوم از این حالت‌ها هم چند گزینه رو براتون فعال میکنه. به فرض اگه شید فرانتایتر رو انتخاب کنید، دایرکشن و آنگل رو برای شما غیر فعال میکنه. اما اگه لاینیر رو انتخاب کنید، یعنی به صورت خطی بیاد این رنگ رو پخش کنه، میگه که جهتش به چه صورت باشه، از کدوم جهت بیاد این رنگ رو شروع کنه به پخش کردن، یعنی نقطه شروع کجا باشه و نقطه اتمام کجا باشه، چند درجه این پخش بشه، که اینجا میتونید مشخص کنید درجه پخش شدنش به چه صورت باشه. و توی قسمت گرادیانت استاپس هم میتونید استاپ یا گامی که برای هر رنگ بندی مشخص میکنید رو اضافه کنید یا از بین اونها حذف کنید گزینه رو. به فرض من میگم توی 5 قدم از رنگی که اینجا هست بیاد و به این حالت ها بره و حالا روی هر کدوم از اینها میتونید کلیک کنید و بگید که توی اون نقطه رنگ به چه صورت باشه. به فرض من میگم توی قدم اولم رنگ آبیه، توی قدم دوم نارنجیه، توی قدم سوم به فرض مجدد میشه آبی پررنگ، توی قدم چهارم میشه نارنجی پررنگ و توی قدم پنجم هم میشه سفید یا مشکی. همونطور که مشاهده میکنید به این صورت رنگ پس زمینتون اعمال میشه. یعنی برای هر کدوم از این قدم ها یک رنگی رو انتخاب میکنید و روش اعمال میکنید. و حالا اگه روی هر کدوم از اینها کلیک کنید میتونید پوزیشن یا موقعیت، میزان شفافیت و ترانسپرنسی هر کدوم از اینها رو مشخص کنید. و اگه یکی از این گزینه ها رو انتخاب کنید و غلطک موس خودتون رو بچرخونید، میزان جابجایی اون رو میتونید مشاهده کنید و تغییر بدید و بگید که این رنگ روی نوارتون کجا باشه. و اگه اپلای تو آل رو بزنید، این رنگ بندی و تم روی تمامی اسلاید هاتون اعمال میشه. گزینه بعدی پیکچر اور تکسچر فیل میاد از بین تکسچر ها و فایل هایی که داره یک گزینه رو به عنوان عکس پس زمینه انتخاب میکنه و مدام رو روی پس زمینه تکرار میکنه تا پس زمینه شما به صورت کامل از اون طرح و رنگبندی پر بشه. که insert picture from یا فایل، یعنی فایل تصویرتون رو یا میتونید از روی یک فایل خاصی اضافه کنید یا به صورت آنلاین از کتابخونه وبسایت مایکروسافت یکی رو انتخاب کنید و اضافه کنید. خود نرم افزار پاورپوینت هم چند تا تکسچر داره که میتونید یکی از اونها رو انتخاب کنید و روی اسلایدتون اعمال کنید. حالتهای دیگه ترانسپرنسی، موقعیتش نسبت به محور X، Y و درصد نمایشش رو میتونید مشاهده کنید و تغییر بدید. پترن فیل هم میاد از بین پترن های موجود یکی رو انتخاب میکنه و رنگی رو که براش مشاهده میکنید رو میتونید مشخص کنید و
بگید که رنگ بندیش به چه صورتی باشه و میاد اون پترن و رنگ بندی رو روی تمامی گزینه ها اعمال میکنه. که یه گزینه ای هم داریم اینجا با نام هاید بک‌گراند گرافیکس که اگه تیکش رو بزنید تمامی گرافیک ها و تصاویر بک‌گراندتون حذف میشه و مخفی میشه. در پایان هم اپلای تو آل رو دارید. در واقع این استایل ذخیره میشه و روی تمامی اسلاید هاتون اعمال میشه. حالا هر اسلاید ممکنه رنگ بندی خاص خودش رو داشته باشه. خب من همون گرادینت فیل خودم رو انتخاب میکنم و به این صورت میگم اعمال بشه. و در پایان برای اینکه این تم و طرحی که ایجاد کردیم رو به عنوان یک تم جدید ذخیره‌اش کنیم، روی دکمه قسمت تمز کلیک میکنیم، سیو کارنت تم رو میزنیم، محل ذخیره این تم رو مشخص میکنیم و همینطور نامش رو و روی سیو کلیک میکنیم. همونطور که مشاهده میکنید توی قسمت تم های شما یک تم جدیدی ایجاد شد که میتونید از این تم استفاده کنید و روی اسلاید های خودتون این گزینه رو اعمال کنید. بعد از اینکه تم یا طرح خودمون رو روی اسلاید ها اعمال کردیم، میرسه به درج متن در اسلاید و قرار دادن محتوایی که میخوایم به کاربر ارائه بدیم. برای اینکه روی اسلاید متنی رو قرار بدیم، کافیه تا روی کادرهای ایجاد شده داخل اسلاید که نتیجه تغییر لیاوت هست، متنی که مد نظر خودمون هست رو وارد کنیم.